سلام به شما دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. به غرب تهران اومدم و اینجا مرکز خرید کوروشه. اگه دوست داری با این مرکز خرید لوکس و مدرن تهران آشنا بشی تا آخر ویدیو همراه من باش. قبل از هر چیزی اگه به این سبک ویدیوها علاقه داری لطفاً چنل رو سابسکرایب کن تا با هم به نقاط مختلف بیشتری سفر کنیم. مرکز خرید کوروش یکی از جدیدترین و لوکس‌ترین مراکز خرید در تهرانه و حتی در ایران که در غرب تهران و در کنار بزرگراه شهید ستاری احداث شده. مساحت این مرکز خرید 9500 متر مربع و حدود 5 سال ساختش طول کشیده. این مرکز خرید زیبا امکانات خیلی خوبی داره و شامل بخشای متفاوتی مثل بخش اداری، بخش تجاری، پارکینگ، سالن سینمایی، فودکورت، کافی شاپ و شهربازی سرپوشیده میشه. ما الان توی طبقه همکف هستیم که یکی از شلوغ‌ترین طبقه هاست. در طبقه همکف و طبقه اول تعداد زیادی فروشگاه قرار داره و کالاهایی مثل پوشاک مردونه و زنونه، کیف و کفش، عطر و اتکلون، لوازم ورزشی، ساعت و لوازم آرایشی رو میتونید خریداری کنید. برندهای روز دنیا هم در اینجا نمایندگی دارن و اجناسشون رو عرضه میکنن. مرکز خرید بزرگ کوروش 18 طبقه داره و 9 طبقه اون در زیر زمین قرار گرفته که شامل 7 طبقه پارکینگ طبقاتی میشه. ساعت کار این مرکز خرید همه روزه از ساعت 11 صبح تا 11 شب و روزای آخر هفته تا 12 شب هم فعالیت دارن. اینجا هم آبنما و تراریوم مرکز خرید کوروشه که به زیبایی طراحی شده.
برای دسترسی به مرکز خرید کوروش اگه خودروی شخصی دارید میتونید از طریق لینکی که توی دیسکریپشن قرار میدم مسیریابی کنید. ایستگاه مترو ارم سبز در خط 4 و ایستگاه مترو شهید ستاری در خط 6 مترو تهران هم به این مجتمع تجاری نزدیک هستش. بعد از اون از طریق تاکسی و یا اتوبوس میتونید به مرکز خرید برسید. تو قسمت‌های بعدی بخشای جذابی مثل شهربازی و فودکورت مرکز خرید رو بهتون نشون میدم و امیدوارم از تماشای اونها هم لذت ببرید. این بخش هم مرکز فروش موبایل و لوازم جانبیه و حدود 22 فروشگاه در حال فعالیت هستند. دوستان عزیزم ممنون که از من حمایت میکنید. اگه به چنین موضوعاتی علاقه دارید لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید و در سفرهای بعدی همراه من باشید.